وای تو خیلی باهوشی. چه نابغه کوچیکی. آفرین. هر والدی مستعد اونه که پس از هر موفقیتی که فرزندش به دست میاره اونو غرق تعریف و تمجید و ستایش کنه. اما نتایج یک تحقیق نشون میده که تعریف و تمجید بیش از اندازه فرزندانمون میتونه برای رشد و پیشرفت اونا خوب نباشه. این ویدیو در مورد چرایی این مسئله و اصول تحسین کودکه. با ما همراه باشید. محققان هشدار میدن که تعریف و تمجید از کودکان در حدی مشخص برای رشد و پیشرفت اونا مفید و سالمه. اما اگر به شکل افراطی ازشون تعریف کنیم، ممکنه اون دست از تلاش برداره. کودکان وقتی برای کوچکترین موفقیت‌هاشون تعریف و تمجید بیش از حد میشنون، فکر میکنن که خب مامان و بابا منو دوست دارن چون من باهوشم یا با استعدادم. یا این پیام زیرپوستی رو به اونا ارسال میکنه که انتظار و توقع شما از اونها پایینه. از طرف دیگه بسیاری از عبارات رایجی که والدین برای تحسین فرزندان خودشون استفاده میکنن نتیجه عکس داره و این احساس رو در کودک ایجاد میکنه که نادیده گرفته شده. اینجاست که این جملات ستایش‌آمیز میتونه برای رشد و پیشرفت کودک مضر باشه. حالا این به این معنی نیستش که شما نباید از کوچولوتون تعریف کنید. البته که شما باید این کار رو انجام بدید. اما بر اساس اصول خاصی که در ادامه به اونها اشاره میکنیم. باید دقیقاً و با جزئیات به کودکتون بگید چه کاری باعث شده که به اون افتخار کنید. شما باید به چیزی که باعث خوشحالیتون شده اشاره کنید تا دفعه بعد همون کار رو تکرار کنه و از همه مهمتر احساس کنه که ارزشمنده. مثلا به جای آفرین بهش بگید متشکرم که به من در تمیز کردن خونه کمک کردی، به خصوص اینکه کفشات رو جفت کردی. این کار تو خیلی مهم بود چون باعث میشه صبح‌ها دنبال کفشامون نگردیم. از تلاش فرزندتون قدردانی کنید، نه از نتیجه‌ای که به دست آورده. تمرکز کردن روی دستاوردها خیلی زود باعث میشه که بچه‌ها دلزده و دلسرد بشن. هیچ ایرادی نداره که دستاوردها رو هم تحسین کنید، ولی خیلی مهمه تلاشی که منجر به اون موفقیت شده رو ببینید. وقتی از تلاش فرزندتون قدردانی میکنید، بهش این پیام رو میدید که باورش دارید. به عنوان مثال به جای موفق شدی، بهش بگید تلاشت رو موقعی که داشتی بند کفشتو میبستی دیدم. کار سختیه مگه نه؟ بهت افتخار میکنم که دست از تلاش کردن بر نداشتی و بیخیال نشدی. مطمئنم با تلاشی که به خرج میدی خیلی زود میتونی انجامش بدی. اگه میخواید درباره ظاهر کودکتون نظر بدید، تمرکز رو روی بخش‌هایی از ظاهرش بذارید که میتونه تغییرشون بده. استفاده از عباراتی که زیبایی ظاهری فرزند، به خصوص فرزند دختر رو تحسین میکنه، باعث میشه که اعتماد به نفس کودک کاهش پیدا کنه. حتی ممکنه باعث بشه که اون فکر کنه دیگران فقط به دلیل ظاهرشون رو دوست دارن و ممکنه وقتی کودک بزرگتر شد فشار زیادی رو روی خودش احساس کنه تا بتونه تحسین و توجه دیگران رو جلب کنه. مثلا وقتی به جای تو خیلی خوشگلی یا خوش تیپی بهش میگید من از حیوانای روی پیراهنت خیلی خوشم میاد، خودت کدومشون رو بیشتر دوست داری؟ چرا اونو؟ در واقع گفتگو رو طوری پیش میبرید که بهش نشون میدید شما به طرز فکر و احساسش علاقه‌مندید. به کارهای کودکتون توجه دقیق نشون بدید. ممکنه در طول یک سال صدها اثر هنری یکسان از فرزندتون دریافت کنید، اما هر کدوم از اونها از نظر اون با دیگری فرق داره. خیلی ساده است که به گفتن نقاشیت عالیه اکتفا کنید، بدون اینکه وقت بذارید به نقاشی اونو با دقت نگاه و بررسی کنید. اما اون چه فرزندتون از شما میخواد نگاه دقیق انداختن به نقاشی اونه. بنابراین به جزئیات نقاشیش نگاه کنید و ازش بخواید برای شما توضیح بده که چرا هر قسمت رو به اون شکلی نقاشی کرده که کرده. این کار شما از نظر کودکتون به معنی تحسین کردن و توجه نشون دادن به اونه. به عنوان مثال به جای چه نقاشی عالی، بهش بگید رنگ‌هایی که برای کشیدن این گل استفاده کردی رو خیلی دوست دارم. چرا این رنگ‌ها رو توی نقاشیت استفاده کردی؟ تمرکز روی ویژگی‌های ثابت مثل هوش یا استعداد میتونه نتیجه عکس بده. اگه کودکتون احساس کنه که به صورت طبیعی در کاری خوبه، نه تنها تمایلی به تلاش کردن نداره، بلکه دفعه بعدی هم تلاش زیادی نمی‌کنه و حتی اگه زمانی به موفقیت دست پیدا نکنه، ممکنه این تصور در اون ایجاد بشه که شاید اصلاً باهوش نیست. مثلا اگه کودکتون موفق شد با لگوی ماشین بسازه، به جای چه پسر باهوشی بهش بگید واقعاً برای ساخت این ماشین تلاش کردی. میدونستم اگه تمرکز کنی بالاخره میتونی بسازیش. جزئیات رفتار کودک رو توصیف کنید. توصیف جزئیات رفتار به کودک شما میفهمونه که شما متوجه کاری که انجام داده شدید و باعث میشه بفهمه که شما اونو دیدید. این کار از نظر اون نوعی تحسین کردنه.
اینکه از فرزندتون میخواید پس از انجام یک کار خوب درباره احساس خودش با شما صحبت کنه، احتمال تکرار اون رفتار و کار خوب در آینده رو افزایش میده. مثلا به جای اینکه لطف کردی، بهش بگید دیدم که چطور به اون پسر کوچولویی که افتاد زمین کمک کردی. خیلی ناراحت بود. فکر میکنم وقتی بغلش کردی بهش کمک کردی که حالش بهتر بشه. کمک کردن به دیگران به آدم حس خوبی میده. مگه نه؟ روی تلاشی که کودکتون برای کار انجام میده تمرکز کنید. آموزش دستشویی رفتن و تحسین کردن به هم مربوط هستن. اما اگر در این باره بابت کاری که کودکتون انجام میده اونو تحسین کنین، ممکنه نتیجه معکوس بده. اولین دلیل اینه که ممکنه اون تشویق به انجام کاری بشه که نیازی به انجام اون کار نداره. ممکنه تحسین کردن به دلیل موفقیت در دستشویی رفتن باعث بشه به نشانه‌های بدن خودش بی‌توجه باشه و برای اینکه تحسین شما رو جلب کنه، بی دلیل و به دفعات زیاد دستشویی بره. این چیزی نیست که در دوران آموزش دستشویی بخواید بهش یاد بدید. دلیل دوم اینه که اگر از نتیجه کاری که اون انجام داده تقدیر کنید، باعث میشه که تلاشش برای انجام اون کار نادیده گرفته بشه. در نتیجه حتی در مورد دستشویی رفتن هم باید روی تلاشی که کودک برای انجام کار میکنه تمرکز کنید. بنابراین به جای آفرین که یاد گرفتی بری دستشویی، بهش بگید خودت رفتی دستشویی، میدونم که از صبح چند بار تلاش کردی که این کار رو انجام بدی، اما بالاخره موفق شدی، درسته؟ الان دیگه خودت تنهایی میتونی انجامش بدی. هیچ تحسینی رو به میز شام و غذا مربوط نکنید. اگر به دلیل غذا خوردن کودک رو تحسین کنید، بدترین نتیجه ممکن رو خواهید گرفت. شما با این کار باعث میشید که کودک دیگه به علائم بدن خودش توجه نکنه. اون یاد میگیره برای خوشایند شما و دیگران باید غذا بخوره و غذایی رو بخوره که دوست نداره. این برخوردها با کودک در گذر زمان میتونه باعث پرخوری یا خوردن برای احساس آرامش بشه. بنابراین به جای وای بالاخره همه شامتو تموم کردی، بگید حدس میزنم که الان گرسنت نیست. ایرادی نداره، من غذا رو تو مایکروویو میذارم، اگه گرسنت شد به من بگو که برات گرمش کنم. کودک با هر احساسی که داره حامی و پشتیبانش باشید. تحسین کودک زمانی که خوبه و نادیده گرفتن اون موقعی که بده، بدترین نتایج رو به همراه داره. کودکان بی دلیل عصبانی نمیشن. اونا عصبانی میشن چون احساس خوبی ندارن و نمیدونن چطور احساس خودشون رو کنترل کنن. اگر فقط موقعی که خونسرد و آرومه اونو تحسین میکنید، این پیام رو بهش میدید که من فقط زمانی تو رو دوست دارم که خوشحالی. بنابراین بهش کمک کنید که احساس ارزشمندی کنه و با شما ارتباط برقرار کنه که باعث میشه در آینده هم بسیار راحت احساس خودش رو با شما به اشتراک بذاره. به عنوان مثال، به جای آفرین که آروم و خونسرد بودی، بهش بگید واقعا عصبانی بودی، نه؟ ایرادی نداره که آدم بعضی وقتا عصبانی بشه. همینطور که بزرگ میشی راههای مدیریت خشمت رو یاد میگیری. اما تا اون موقع خیلی خوشحال میشم که بتونم در کنترل خشمت بهت کمک کنم. در نهایت ایرادی نداره که گاهی به فرزندتون بگید آفرین. فقط تلاش کنید که به تدریج و آگاهانه تر ازش تمجید کنید. با گذشت زمان این شیوه تحسین کردن به موضوعی طبیعی تبدیل میشه. به خصوص این که خودتون متوجه نتایج شگفت‌انگیز اون خواهید شد.